سلام کاورچای من. میدونم خیلی وقت منتظر بودین، ببخشید واقعا که انقدر طول کشید. من قرار بود 3 هفته مسافرت باشم و دیگه حالا تا بیام و جا بیفتم و دوباره وسایلام بزنم سر جا شد، دیگه کار خونه دیگه خودتون میدونین دیگه انقدر طول کشید، واقعا وقت نمی‌کردم. ولی الانم با اینکه انقدر خستم ولی دیگه گفتم هر جور شده باید این ویدیو رو امروز ضبط کنم و توی برنامه‌ام جا بدم، به خاطر اینکه واقعا دلم واسهتون تنگ شده بود. فکر نمی‌کردم واقعا انقدر بهتون وابسته شده باشم. خیلی خوشحال بودم که با اینکه نبودم بعضی موقع میمدم میدم زیر اون پست توی کامیونیتیم که نوشته بودم اطلاع داده بودم که نیستم، برام کامنت میذاشتین که بعد چی شد 3 هفته شد چرا نیستی. واقعا مثلا خیلی ارزش داشت که انقدر مثلا حواستون بود من چقدر تایم نیستم و یادتون بود و اصلا واقعا خیلی حس عجیبی بود. من نه بلاگرم نه کسی خاصی هم مثلا کسی بخواد دنبالم کنه، ولی میدونین واقعا دارین منو هیل میکنین. همونطوری که به من میگی من شما رو دارم هیل میکنم کمک میکنم، در قبال شما هم خیلی دارین به من کمک میکنین که من نسبت به یه سری بی‌اعتمادی‌ها که داشتم به آدما و اینا هیل بشم و خیلی دوستتون دارم واقعا. خب ببخشید پرحرفی کردم. خب امروز میخوایم بدونیم که اینا میدونی که برای شما که هم کشوری هم وطنی خودم هستین چیز کردم، نمیدونم یادم نیست آخرین ویدیو فکر میکنم فارسی بود، الان عملا باید انگلیسی می بود ولی دیگه براتون چیز شدم چی میگن پارتی بازی کردم و شما رو گذاشتم قبلش، برای شما اول ویدیو گرفتم. میخوایم بدونیم که چه کارهایی باید برای روحتون بکنین که روحتون آگاه بشه. و منم خودم توی مسیر آگاهی هم مثلا هیچ ادعایی نمی کنم، ولی این مدت که ساترن رتروگرید بود، حرکت برگشتی داشت این چند ماه و مثلا همین یه ماهی که من مسافرت بودم خیلی اتفاق افتاد که حالا همشون هم البته بد نیست، صرفا هم خوب هم بد، که من واقعا به یه آگاهی رسیدم که قبلا اینو نداشتم و خیلی دلم میخواد که شما به این آگاهی برسین و به خودم فکر کنم که چنل کردم، یعنی این چیزو، این سابجکتو واسه این ریدینگ که چیکار کنین که روحتون به آگاهی برسه. 3 تا پایل داریم: Winds of Change, The Wolf, The Sun. ببینین کدومش براتون حس بهتری داره و توی پایل خودتون میبینمتون. سلام پایل اول، چطوری؟ خوبی بچه ها؟ کاورچای من. یکیتون اومده و گفته وای دلم تنگ شده بیایم بهمون بگی کاورچای من، دلم ضعف میره. والا خودم خیلی دوست دارم بهتون بگمش. خب شما که این کارت انتخاب کردین Winds of Change, Your surroundings will undergo transition. اوکی، فکر میکنم شما کسایی باشین که already دارین یه سری تغییرات رو پشت سر میذارین یا گذاشتین. این دکم جدیده، این دکم جدیده و این دک خیلی حس چیز داره، shadow work و کار کردن با نیمه تاریک وجودتون و نیمه تاریک میتونه خیلی چیزا باشه، چیزایی که شما باش کارتا پریدن بیرون قشنگی پرتشون کرد. میتونه این باشه که قسمت‌های از وجودتون باشه که شما پنهونش کردین، سرکوبش کردین. میتونه قسمت‌های از وجودتون باشه که ازش آگاه هستین و میدونین که مثلا یه سری بدی‌ها داره. خیلی چیزا میتونه باشه، برای هر کی معنی‌های مختلف میتونه داشته باشه و این شادو ورک لازمه که با اون قسمت وجودتون روبرو بشین و بپذیرینش. چیزی که فهمیدم اینه که در کنار این کارت نایت آف پنیکلز چشم گرفت، شاید براتون نشونه‌ای داشته باشه حالا اگه دوباره بیفته. در کنار تغییر تلاش برای تغییر کردن که همیشه خیلی خوبه و الانم خیلی مود شده دیگه، حالا همه میگن باید آدم تغییر کنه و رو به جلو باشه اینا، که خب واقعا هم درست هست تا یه حدی. یه چیزی که تو رو اذیت میکنه تو برای پایل اول تو باید تغییرش بدی، نباید بمونی همونجا، ولی این نباید حالت استگننت بمونی، یه جای گیر بیفتی. ولی یه طرف هم یه سری چیزا هست که آدم میبینه، نمیگم نمیتونه تغییرشون بده، آدم همه کار میتونه بکنه ولی با تغییر نکردنش بیشتر حال میکنه. یا مثلا یه اتفاقی افتاده تو مثلا میگی چرا این اتفاق واسه من افتاده، هر چیزی که حالا بر هر کی متفاوته، اینطوریه که باید بپذیریش. یعنی در کنار تلاش برای تغییر به نظر من پذیرش هم مهمه و اینو الان چون گروپ شما
راجع به ترانزیشن و تغییر صحبت کرده، فکر کردم نیازه که اینو به شما بگم. نمیدونم شاید شما کسایی هستین که خیلی به خودتون سخت میگیرین، مثلا هی میخواین تغییر کنین، هی میخواین مثلا به اون نیمه تاریک وجودتون که گفتم فائق بیاین، میگن چیزش کنین، مثلا تحت کنترل بگیرینش، مثلا این کارت استرنگته و خیلی هم افتخار میکنین به تغییراتتون و اینا، ولی یه قسمتی از وجودتون نیاز داره که پذیرش رو قبول کنین، پذیرش رو بپذیره، که پذیرش هم یه بخشی از این جرنیه. میگم که کارتون مشخص باشن. اوراکل هم باز حالا براتون میندازم، فعلا اینا رو بخونم. نایت آف سورز افتاده، نایت آف کاپس اومده، ولی نمیدونم چرا نایت آف پنتاکلز که دیدمش نیومد. خب بذارین یه کارت دیگه هم بندازم. آره این دک خیلی مناسبه، میبینین که یه حالت دارک و سپوکی طور داره که نمیتونم توضیحش بدم، ترسناک نیست ولی حسی داره، یه حسی به آدم میده، دقیقا مناسب همون شادو ورکه که بهتون گفتم. اوکی اینم از این بک آف دکتونم. The world خیلی جالبه. شما به پایان این تغییراتی که براتون آردی اتفاق افتاده رسیدین یا حالا دارین نزدیک میشین به پایانش. خیلی افتخار میکنین به خودتون، احساس میکنین که با تنهاییتون تونستین کنار بیاین. یه سریاتون نمیتونستین تنها جایی برین، مثلا همش باید با یه نفر میبودین. من ببین دقیقا داشتم آرامش. Ten of Cups هم این زیر بود. واو باورم نمیشه Ten of Cups و Ten of Pentacles با هم دیگه. خب شما به یه آرامشی رسیدین که فکر میکنین که این تهش دیگه مثلا من دیگه مثلا به اون رضایت مالی که میخواستم رسیدم، به استقلال مالی، یا اینکه مثلا با تنهاییم کنار اومدم، تونستم به یه سری از تاریکی‌های وجودم مثلا غلبه کنم. قشنگ مثلا همین دختری که سوار این چیزا تله موشه چیه شکلیه شده و خیلی اوکیین با خودتون. ولی اینجا افتاده که همون که دقیقا گفتم، پذیرش. میبینین این تمپرنس اینجا افتاده. تمپرنس در واقع صحبت میکنه از تعادل، از اعتدال. شما احساس و عقلتون باید اینا رو توی تعادل نگه دارین. یه سریاتون فکر میکنین اگه خیلی منطقی باشین مثلا خیلی درسته، یا شاید هم برعکس فکر میکنین اگه خیلی احساسی باشین اصلا از مغزتون کمک نگیرین خیلی درسته. من دارم میبینم که جفتش نیازه، در حالی که باید این ترانزیشن و این اتفاقاتی که براتون افتاده و تغییراتون داده رو جشن بگیرین، سلبریتش کنین که به پایان چرخش هم رسیدین، به دورش. چون 2 تا عدد 10 هم دیدم دیگه، دقیقاً اون هم باز داشت از تموم شدن دوره صحبت میکرد. باید بپذیرین که نمیدونم چجوری کلماتی که تو ذهنم رو بهتون بگم، انگار که عادت کردین به تغییر دائمی، اینجوری این که خب من باز باید تغییر کنم، باز دوباره تغییرات بیشتر، باز مثلا میدونی این حالت اینطوریه که آروم باش، توی اون حالتی که الان هستی لذت ببر، بپذیر که آقا فعلا تموم شده این دوره و من یه ذره باید تو آرامش باشم. از این آرامشی که الان داری لذت ببر و همین که داشتم میگفتم همش میپرم وسط حرف خودم. ببینین مشکی و سفید دقیقاً یین و ینگ، یعنی شما باید تعادل بین مغز و یعنی ذهن و فکر و جوری که با مغزتون فکر میکنین و جوری که احساس میکنین، اینتویشنتون، شهودتون، اینا تعادل برقرار کنین. یعنی نباید خیلی منطقی باشین، افتخار کنین که من خیلی منطقی ام، مثلا به احساساتم توجه نمیکنم، که خب اشتباهه. احساساتم به هر حال برای یه دلیلی اونجا گذاشته شده دیگه. یا همش اگه احساسی فکر میکنین یه جاهایی هم خب مثلا ممکنه شکست بخورین، چون ذهنتون هم بالاخره یه سری چیزا رو درست میگه. برای آگاه شدن روحتون فعلا تا اینجا 2 تا درس. یکی این که از آرامشی که دارین لذت ببرین. میبینین چقدر این صحنه قشنگه دیگه، مثلا انگار میدونین دقیقاً این فیلم میمونه، انگار مثلا ته فیلم که مثلا یه ویلنیو ببخشید یه ویلنیو کشته یا حالا هر چی بهش چیره شده دیگه، مثلا کلی لباسش گلی شده و اینا، و مثلا بعدش مثلا نشون میده فیلمه، میگه مثلا 2 ماه بعد مثلا دختره دیگه مثلا لباس خوب پوشیده داره تو این چمنزار، تو این گندمزار چیه، مثلا هوا میخوره،
دقیقا همچین چیزی. شما باید الان لذت ببرین. الان نگاه کنین توی این کارت داره میبینین که داره کتاب میخونه، بشینین برای خودتون فیلم ببینین، کتاب بخونین، هر کاری که دوست دارین، نقاشی کشیدن، پادکست گوش دادن، هر چیزی که بهتون حس خوب میده، ورزش کردن، فرق نداره، هر چیزی که خودتون حس خوبی بهش دارین، نه چیزی که بقیه بهتون میگن باید مثلا ورزش کنی، باید این کار بکنی. چیزی که خودتون خوشحالتون میکنه توی تایم آرامشتون انجامش بدین و این خیلی کمک میکنه به آگاهی بیشترتون و گفتم تعادل بین ذهن و روحتون و ذهن و حستون رو داشته باشین. اگه زیادی منطقین، احساساتتون هم دخیل کنین. اگه زیادی احساسین، یه ذره ذهنتون رو دخیل کنین. یعنی اینجا کارت سان هست و Four of Pentacles. خب میبینم که یه سریتون اینجا 9 تا سکه است و شده 4 تا. میبینم که برای یه چیز خیلی خوبی باید یه پولی خرج کنین، مثلا حالا چه میدونم خونه خریدن، ماشین خریدن، یا یه هدیه‌ای به خودتون بدین، یه جایزه‌ای به خودتون بدین که بتونین بعدها هم اگه اتفاقی افتاد مثلا باید بهش غلبه کنین، بگین که آقا من اون دفعه تونستم به خودم یه جایزه‌ای دادم. ما مهمه به خودمون جایزه بدیم. من میبینم که یه کار خوشحال کننده باید برای خودتون انجام بدین، یا اگه انجام دادین داره بهتون میگه آفرین، در مسیر آگاهیتون بود، در مسیر آگاهی روحتون بود و خیلی کار درستی کردین. ببخشید من صدام گرفته، صدای اصلیم اینجوری نیست. از خواب که بیدار شدم سریع اومدم دوربینو گذاشتم که براتون ویدیو بگیرم. آره میبینم که یک مقدار از پولتون رو نگه دارین و همش هم خرج نکنین، ولی این کار برای خودتون بکنین. اون قدم بزرگی که مدت‌ها بود منتظرش بودین که دلتون میگفت نکن، ولی الان باید میبینین 2 تا کارت کاپس، کوین آف کاپس و نایت آف کاپس افتاده، جفتشون هم به سمت همه و دارن آب میریزن توی یه چیزی. میبینین داره آب میریزه توی این گیاهه، این هم داره آب میریزه. داره میگه که بها بدین اون حسی که میکنین که دلتون میخواد یه کاری رو انجام بدین. مثلا گفتم کتاب بخونین، کاری که دوست دارین رو بکنین، یه چیزی که دوست دارین رو بخرین، حتی اون چیزی که خیلی بزرگ باشه، یه مثلا 2/3 درآمدتون و اون پولی که جمع کردین رو باید سرش بدین. مثلا یه چیز درست حسابی که البته مثلا یه آشغال نباشه برین پولتون رو هدر بدین، نه، ولی مثلا یه چیزی که مدت‌ها میگین که حالا بخرم نخرم میندازین عقب، بخرینش. من برای بیشتریاتون میشم خونه است، خونه، باغ، نمیدونم بعضیاتون شاید میخواین گل فروشی رو بندازین، کسب و کار رو بندازین. اون پولی که خودتون الان میدونین دارم در مورد چی صحبت میکنم خوشحالتون میکنه، باعث میشه که روحتون به یه لول بالاتری بره، چون قراره خیلی برکت و خیر و برکت واسهتون داشته باشه و همین در مسیر آگاهی روح شماست. و میبینم که خیلی به دلتون اهمیت نمیدین، بیشتر منطقین، مثلا میگین نه این کار نکنم اون کار نکنم، مثلا اون غذا که دوست دارم نخورم، چاق میشم، نمیدونم جایی که دوست دارم نرم، بمونم خونه چون درس بخونم، یا بیشتر کار کنم پول در بیارم. یه چیزیه که احساساتون بهتون میگه این کار بکن و همش مثلا به خودتون میگین نه من باید قوی باشم این کار نکنم. اصلا این نشونه قوی بودن نیست. این طرز فکر اشتباه از ذهنتون در بیارین و دقیقاً تعادل. و چقدر خوشگل که الان پشتش آسمونی شکلیه، دقیقاً آسمون اینجا هم همین شکلیه و امروز روز خوبیه. من بیدار شدم گفتم امروز روز خوبیه. خودتون تصمیم میگیرین که امروز روز خوبی باشه، میشنم باید بهتون بگم، و از آسمون ابری روز خوبی میشه، آسمون آفتابی میشه. حالا بعضیا آسمون ابری دوست دارن برعکسش رو در نظر بگیرن، اینجوری میشه هوا. منظورم استعاره است دیگه، فقط خود هوا که نیست. یعنی در واقع روزتون رو میتونین از یه روز خیلی معمولی یا حتی یه ذره بد تبدیل به روز خوب بکنین. انقدر قدرت دارین شما. یعنی اگه به این آگاهی برسین میتونین، چون که اصلا اینجا هم کارت winds of change یعنی بادهای تغییر افتاده واسهتون و خیلی شما توی آب و هوا تاثیر دارین. believe it or not، باور کنین یا نه، ولی شما جادوگرای منین، کابلمچر منین، انقدر قدرت دارین که میتونین حتی توی آب و هوا تاثیر بذارین. چون اینجا من دارم هم خاک میبینم، عنصر خاک میبینم، هم آب میبینم، باد میبینم، همه عنصرها رو دارم میبینم و کارت the sun و اصلا کارت چرخه سرنوشت یعنی the world. برداشتم ببین کی اینجاست، اینه اومده. خب قشنگ 3 تا نایت اینجا داریم. بذارین یه چیزی الان به ذهنم اومد، چنل کردم.
نمیدونم چه ربطی داره میتونه داشته باشه، ولی برای بعضیاتون 3 نفر هستن که خواستگارتونن یا 3 نفر هستن که کیسای شما تو زندگیتونن و شما نمیدونی کدوم انتخاب کنین. داره بهتون میگه که شما اگه همین کاری که گفتم بکنین کاری که دوست دارین رو انجام بدین، یه ذره به احساساتتون بیشتر اهمیت بدین یا به عقلتون، به ذهنتون، به خودتون افتخار کنین واسه تغییراتی که کردین و پذیرش هم در کنارش داشته باشین، یه کار بزرگ واسه خودتون بکنین، یه چیزی واسه خودتون بخرین، یه مقدار پولتون رو جمع کنین و همه اینا که گفتم به قدرتتون ایمان بیارید، به ملکه بودنتون ایمان بیارید، شما انقدر اینتویشنتون قوی میشه که میتونید بفهمید کدوم آدم مناسب شماست. البته ببینید هیچ درست و غلطی واقعا وجود نداره، همه آدمایی که میان تو زندگی ما میتونن واسمون مناسب باشن، ولی من میفهمم که حالا یعنی میشنوم که میفهمین کدومو میخواین، کدوم آدم و کدوم یکی از اون 3 نفر رو میخواین. حالا ممکنه همین الان بگین هیچ کس تو زندگی من نیست یا یه نفر هست، به مرور میان. حالا شاید برای همتون 3 نفر نباشه، 2 نفر باشه یا 4 نفر باشه حتی، ولی بی‌دلیل نیست من 3 تا نایت دارم اینجا میبینم. خب بذارین چند تا اورکل هم واسهتون بندازم که دیگه این ریدینگ رو ببندیم. از من بپذیرین برای اولین ریدینگی که بعد مدت‌ها برگشتم، ازم کلی حمایت کنین که کلی ویدیوهای خفن براتون دارم. هر پیشنهادی هم واسه پیک کارت بعدی دارین که موضوع بعدی باشه بهم بگین. خب کارت واتر چقدر جالب، دقیقا گفتم بهتون همه عناصر اینجا میبینم، باد، آب. The Dragon. اتفاقا دیروز داشتم فکر می‌کردم که باید با کارت‌های دراگن هم کارت بندازم براتون و صدا میزد منو. احساس می‌کنم یه نشونه برای خودم بود که یعنی همین این کار بکن. وای باورم نمیشه کارت ایر اومد. اصلا خیلی امروز اینتویشنم آن پوینته، هر چیزی میگم درست در میاد. و یه کارت دیگه اسپریت لطفاً. The Hourglass. خب بک اف د دکتونم The Siren. خب سایرن کسیه که نوشته temptation may lead you astray. سایرن کسیه که همچنین کسیه که مثلا میشناسمش، یعنی یه شخصیتی، یه آرکیتایپی داره که میتونه مردا رو از راه به در کنه به قولی و چیزشون کنه، مثلا چی میگن کلمش چیه، از راه به درش کنه دیگه. حالا من کلمه کتابیشو یادم نمیاد. و اینکه شما دقیقا بین اون 3 نفری که گفتم موندی، یه جورایی انگار مثلا داریم با هر 3 نفرشون دیت میکنیم بعضیتون یا حالا 2 نفرشون که این میگه که از آگاهی روح شما به دوره، یعنی شما رو از آگاهی روحتون دور میکنه کلا. واسه چی میگم مثلا حالا خوب نیست چند همسری اونا یا مثلا خیانت و این چیزا، به خاطر اینکه فرکانس خودتو میاره پایین، اصلا کاری به اون طرف مقابل ندارم. اگه همچین کیسی دارین بر همتون این صدق نمیکنه، اگه همچین چیزی دارین تقلیلش بدین به یه نفر، واقعا واسهتون خوب نیستش. تصمیم بگیریم با کدومشون میخوایم بمونیم، چون واقعا حالا اصلا سایرن تو حالت عادی شاید مثلا این معنی واسه من نده، ولی من چون کارتا رو دیده بودم اینو واسهتون چنل کردم. و اینکه خب دقیقا بهتون درست گفتم که winds هست، water هست، air هست. گفتم شما جادوگرای خفنی هستین. چرا؟ چون که زیر این the sirenتون the wizard هست. اصلا لازم نیست شما حتما پوشن درست کنین، سپل بزنین که حتما بخواین یه ویچ باشین. ما زنا هممون ویچ هستیم، اینو خودمون هم میدونیم. مثلا همینه که اصلا کلا توی دنیا خیلی دلشون نمیخواد زنا قدرت بگیرن، بخاطر اینکه زنا خیلی قوی، اصلا مرد ستیزی اینا ندارم. من با زن و مرد جفتشون اوکی ام، ولی میگم خودتون هم باید بدونی یا میدونین که ببخشید خانوما امپرسن، ملکن، همه نوع قدرتی دارن و اگه بهش بپردازن، اگه بهش اهمیت بدن، به خودشون اهمیت بدن، روش کار بکنن، میتونن جادوگر باشن. چون که هممون داریم اینو درون خودمون. ولی خب شماها به طور خیلی ویژه‌ای، چون من 3 تا عنصر رو اینجا میبینم، حالا فقط آتیش اینجا کمه، شاید عنصر باد و خاک و آب و اینا همشون چیز باشه، برای اون 3 نفری که گفتم هم باشه، یه نشونه واسهتون داشته باشه، ماه تولدشون یا هر چی. حالا اینم بود بهتون بگم، اینم یه دفعه اومد. و اینکه من میبینم که شما خیلی یا حالا خودتون واقعا جادوگری میکنین، توی کالت هستین یا همچین چیزی، یا داره بهتون میگه اگه دوست دارین، علاقه دارین، میتونین دنبال کنین چون واقعا خفنی.
و دیگه این که آره دارم میبینم که برای آگاهی روحتون واقعا نیازه که یه سری مطالعات داشته باشین در زمینه‌های جادوگری یا حالا نمیدونم برای بعضیتون کیمیاگری، شیمی یا نمیدونم شاید میخوایم برین هواشناسی بخونین، نمیدونم همچین رشته هست، نمیدونم میاد دیگه این چیزا من میبینم. یا میخوایم برین توی کشور ساحلی کار بکنین، نمیدونم چرا فیلم بیگ لیتل لایز، فیلم که نه سریال مینی سریز بیگ لیتل لایز میاد توی ذهنم. یه شهر ساحلی رفتن اونجا زندگی میکردن، اسمش هم یادم نیست کدوم شهر بود ولی اون میاد جلو چشم. شاید این سریال هم واسهتون یه نشونه ای داره، حتما ببینینش، اگه ندیدینش فوق العاده است. 2 سیزنه، فکر کنم 8-9 قسمته، اصلا فوق العاده است. بعضیتون سینگل مام هستین، میشنوم برای نشونه دادم بهتون، و بعضیتون هم یه ترس دارین که از بچگی یا از نوجوانی یا از یه تایمی توتون مونده، یه اتفاقی واسهتون افتاده، یه اتفاق ناگواری متاسفانه واسهتون افتاده که ترسش رو تو وجودتون چه یه تصادفی، یه اتفاقی که شما اگه به این آگاهی روح برسین میتونین به اون ترس غلبه کنین، دیگه اونقدر اذیتتون نکنه. و ممکنه همین الان دارین بیشترین حد ترس یا بیشترین حد اون ایموشنی که حالا هست، ترس، استرس، هر چیزی که دارین تجربه میکنین توی پیکشه، ولی خب قراره تغییر کنه، این نگرانش نباشین. یا اینکه پشت سر گذاشتین اینو همونطوری که گفتم. آره اون کتابایی که گفتم رو مطالعه کنی، برین دنبالش. حالا حتما نباید کتاب باشه ولی کتاب خیلی خوبه، یعنی هر چقدر دنیا مدرن شده باشه، همه اطلاعات توی اینترنت باشه، هیچی کتاب نمیشه، من بهتون پیشنهاد میکنم. بعضیتون واقعا نمیدونین ولی باید برین توی کالت، باید جادوگری رو تمرین کنین، پرکتیشنر بشین، چون واقعا حیفه وقتی این همه استعداد چرا نباید استفادهش کرد. و این یه پیشنهاده برای تکامل اون آگاهی روحتون. و مدیتیشن کنین، مدیتیشن رو جدی بگیرین، یعنی حداقل روزی یه رو مدیتیشن کنین. توی یوتیوب گایدد مدیتیشن های مختلف هست. میتونین مثلا اون فرکانسی که دوست دارین چند هرتز رو بذارین و به صداش گوش کنین، صدای بارون و این چیزا، و خودتون رو تنفستون کار کنین. یا اینکه گایدد مدیتیشن بذارین، یا اگه یه دوستی کسی دارین با هم دیگه بشین انجام بدین. در صورت هر جوری که دلتون میخواد، عشقتون میکشه، حال دلتون رو خوب میکنه، انجامش بدین. واسه آگاهی روحتون مهمه. و اینجا داره میگه که time is of the essence. نباید عجله کنین، با حالتون لحظه حالتون کیف کنین و اصلا عجله نداشته باشین واسه اینکه به یه چیزی برسین، انگار مثلا یه جایزه‌ایه. مثلا آگاهی روح اینجوریه که روز خواب بیدار میشین میبینین که آگاه شدین، نه، همه چی ریز ریز اتفاق میفته، طی زمان اتفاق میفته، خودتون اصلا نمیفهمی، خیلی نرم اتفاق میفته. و دنبال اون جایزه، دنبال اون هدفه که مثلا در آخر بهش میرسین، اون جایی که قراره بهش برسین، نباشین، از مسیر لذت ببرین. این خیلی مهم بود براتون میگفتم. اوکی عزیزای دلم، کامن وچ من، امیدوارم که این ریدینگ رو دوست داشتین و توی ریدینگ بعدی میبینمتون. نظرتون حتما بهم بگین. خدافظ. سلام کامن وچ من، چطورین پایلت 2؟ خب اگه این کارت رو انتخاب کردین، این ریدینگ برای شماست و بریم که داشته باشیم، ببینیم که باید برای آگاهی روحتون چه کارهایی انجام بدین. خب نمیدونم چرا باید به شما اینو بگم، هر پایلی یه قسمتی از خودم رو کردم، یه قسمتی از اون جرنیمو و اون چیزی که مثلا اتفاق افتاده بود. البته چیز خاصی نیست. الان توی پایل شما احساس میکنم باید بگم که چند روز پیش رفته بودم کنسرت، نه خود کنسرت، یعنی تیلور سویفت. اگه دوست دارین شاید بعضی از این سویفتی باشین. احتمالا همونطور که در جریان هستین، تیلور داره توی دنیا تور جهانیشو برگزار میکنه، The Eras Tour، و توی اینجایی که ما زندگی میکنیم خب کنسرت نداره، یعنی چیز نکرده، اجرا نداره، ولی یه تونه فیلم تهیه کرده از اجراهاش و فیلمش اومده بود رو پرده و من رفتم پیروز دیدمش همون روزی که اومد. I was like وای، اصلا نمیدونین، نه از بچگی تیلور رو دوست داشتم و اصلا کلا خودش رو دوست دارم، حالا به غیر از هم آهنگاش و اینا که واسم خاطر انگیزه.
اصلا انقدر خوشحال بودم اون 2 ساعت و نیم، تقریبا 3 ساعت و 2 ساعت 50 دقیقه، اصلا باور نمی‌کنین مدت ها بود یه کاری واسه کودک درونم انجام نداده بودم و واقعا برگشتم به 16 سال پیش که آهنگاشو گوش می‌کردم و بچه بودم و الان هنوز دوستش دارم و خیلی احساسات مختلف رو تجربه کردم و خیلی خفن بود. اگه میتونین بهش دسترسی دارین حتما برین، میتونین توی مثلا چیز دانلود کنین و ببینین. ولی در صورت درست کار خیلی خاصی نکردم، ولی کودک درونم رو خوشحال کردم و میشنوم که شما باید یه کاری واسه کودک درونتون بکنین که خوشحال بشه. این پایل خیلی تراست ایشوز داره، مشکل اعتماد کردن و مشکل چیز کردن، انتخاب کردن. بین چند تا آپشن میمونی، نمیدونی کدوم انتخاب کنی و گلوم خیلی گرفته. فکر میکنم که چاکرای گلوتون مشکل داشته باشه، بلاک باشه. باورم نمیشه پایل قبلی هم دقیقاً توی همین جا این کارت سان افتاد. شاید اگه از پایل اولم بهش کشش داشته بوده باشین، خوشتون اومده باشه، میتونین اونم نگاه کنی اگه دوست داشتین. اگه نه که اصلا مهم نیستش. به دلتون گوش کنین. عاشق این کارتم، The Magician. کلا ماجیشن رو دوست دارم با معنیش، ولی این کارت مال ماجیشن این دکو خیلی دوست دارم. سفیر لطفا 2 تا کارت دیگه. چیکار کنن که به آگاهی برسه روحشون؟ خب یه ذره کریپی شد ولی خیلی دوستش دارم. خب این کارت هم افتاده بود، البته نه اینجا افتاده بود توی پایل قبل، ولی به هر حال بود. و بک اف دکتون زمان گرفت Two of Cups. خب بذارین اینا رو بخونم، آخر سر براتون اورکلم میندازم. مثلا میگیرم که یه آدمی بهتون خیانت کرده و شما در جریانین، هر چیزی که هست میدونین. حالا یا یه پارتنری بوده، یا بیشتر میگیرم یه دوستی بوده، یه حتی خواهر برادری، فامیلی، یه کسی که بهش خیلی نزدیک بودین و این باعث شده که شما مشکل تراست ایشوز پیدا بکنید، مشکل اعتماد، و خیلی از دست شاکی هستین. قشنگ انرژیتون رو میگیرم و اینجوری که خدا جوابشو بده اینا، و اصلا سرزنشتون نمیکنم. واقعا این ما انسانیم دیگه، بالاخره وقتی یه نفر حقمون رو میخوره نمیشه همش all rainbows and butterflies باشیم که بگیم اوه مثلا من میبخشم فلان. بخشش خوبه، همه چی خوبه، هر چیزی که بر روحتون خوبه. سخنی از The Witch of the Crow Moon، هر چیزی که بر روحتون خوبه. در واقع داره میگه که هیچ انتخاب درستی وجود نداره. شما هر کدوم از اینا رو انتخاب کنین دقیقاً همون the one هستش، اون چیزیه که باید باشه. انتخاب درست واسهتون وجود نداره. هر چیزی که انتخاب کنین در مسیر روحتونه، چیزیه که باید میبوده، توی سرنوشتتون بوده. و خیلی روی انتخاباتون وسواس به خرج ندین. و اینکه داشتم میگفتم که شاید فکر میکنی روحتون سیاه شده، ناراحتین از این که مثلا دلتون میخواد انتقام بگیرین یا دلتون میخواد جواب کارشو پس بده. نه عزیزای من، اصلا اشکال نداره که وقتی یه نفر بهتون بدی کرده شما از خدا، از کائنات بخواین که آقا، حالا نه اینکه نفرینش کنین، ولی بگین که جوابشو بگیره، بخواین طلب کنین، این خواسته شماست. و من دیدگاهم اینطوریه. حالا هر کسی هر دیدگاهی داره، محترمه برای خودش، ولی من چیزی که دارم میبینم و به شما دارم میگم که انقدر خودتون رو سرش اذیت نکنین. میبینم که هم دلتون میخواد به اون آدم دوباره اعتماد کنین، یا میخواین ببخشینش، یا دوباره بیارینش تو زندگیتون، یا نمیدونم یه چیزیه که داره اذیتتون میکنه، قشنگ خوره داره شما از داخل میخوره. ولی خب شما مثلا روحتون برای این نیست، روحتون واسه کند و کاف کردنه، واسه بیرون رفتن و گشتن و با دوستایی برون رفتن و چه میدونم پول در آوردن، کاری که دوست دارینه. روحتون برای این ساخته شده و شما الان دارین خودتون رو آزار میدین با این کار. روحتون رو از اون آگاهیش دور میکنین. یعنی بیشتر داره این پایل به شما میگه که تا بیشتر از این که بخواد بهتون بگه چیکار بکنی، داره بهتون میگه عزیزای من چیکار نکنید که دور میشین از این آگاهیتون. چه چیزایی شما رو دور میکنه از این آگاهی. شما انگار توی مسیر آگاهی درستی بودین و یهویی مثلا، حالا الان نمیخوام بهتون استرس بدم میگیم وای چی شد، نه that's fine، میتونین دوباره برگردین تو مسیر. از اون مسیر دور شدین، توی مسیر درستی بودین. هر مسیری که بودین، من نمیدونم چی کار داشتین میکردین. بعضیاتون میبینم والنتیر ورک انجام میدین، کمک میکنین به افراد، یا مثلا بعضیاتون حتی میبینم میرین توی
محیط زیست یه چیزایی هست میرن کمک میکنن، والنتیر میشن، میرن آشغالا رو جمع میکنن، یه همچین حالتی. توی طبیعت بودن مثلا اینا خوشحالتون میکنه. و اینکه بعضیتون میبینم دوست دارین مثلا برین توی یه جای حالت کانتری تور زندگی کنین، مثلا دهات، کاملا روستا، یا قبلا اونجا زندگی میکردین. داره میگه که اگه میخواین برین اونجا، این در مسیر روحتونه، برین حتما، کاری که دوست دارین رو انجام بدین. و اگه مثلا دارین یکی به دو که نچه میگن، دو تا 4 تا میکنین که چیکار کنین، حالا مثلا انتخاباتون رو سبک سنگین میکنین که ببینین رفتن چطوره و اینا. داره میگه که do it, just do it، اصلا دوبار بهش فکر نکن. و اگه قبلا اونجا زندگی میکردین، داره بهتون میگه یادتون بیارین ببینین اون موقع داشتین چی کار میکردین، که داره بهتون میگه اون موقع تو مسیر درست بودی، الان منحرف شدی، دوباره باید درگیری تو اون راه، تو اون پث. بعضیتون میبینم یه ذره خودخواه شدین، بر همتون نه، یه ذره مثلا نمیدونم، شاید مثلا یه سری کارمند و اینا زیر دستتون دارین که بهشون ظلم میکنین، بهشون بدی میکنین. داره میگه که این شما رو دور میکنه از مسیر آگاهی روحتون، اینکه خودتون رو کسی بالاتر بدونین. ببین آدم همیشه آدمی زاده میگه، خودمونیم، ما خودمون رو از یه سری بالاتر میدونیم، نمیتونیم به خودمون که دروغ بگیم، و خودمون رو از یه سری پایین‌تر هم میدونیم. ولی اینکه بخوایم ببینیم تو دل آدم یه چیزه، ما نمیتونیم همه فکر و احساساتمون رو کنترل کنیم، باید سعی بکنیم ولی وقتی که به کسی صدمه نمیزنه، یه سری چیزا هستش که غریزه‌مونه، باید با خودمون رو راست باشیم. ولی وقتی که نمود بیرونی پیدا میکنه و شما با رفتارتون یه نفر رو کوچیک میکنین یا مثلا حس بدی بهش میدین، این اشتباهه. اگه همچین کاری کردین، این داره میگه که این از مسیر آگاهی روحتون دوره، خیلی دوره، و شما توی مسیر بودین، بهتون داره میگه برگردین توی مسیر که بودین. دارم میبینم که یه سری از اون افرادی که گفتم بهتون یه بدی کردن که شما نمیتونین ببخشینشون، اومدن ازتون عذرخواهی کردن یا میخوام بکنن، یا نمیدونم شاید پولتون رو خوردن، دارن برش میگردونن. دارم میشنوم که اگه انتخاب با خودتونه اگه ببخشین، اگه قبول کنین اون پول یا حالا هر چیزی که هست و اوکی، یه دفعه یه دارک اومد، امیدوارم که این نباشه این داستان، ولی برای یه نفرتون حداقل شاید باشه که یه دیگه ایه. قشنگ یاد این فیلمایی افتادم که فیلمای ایرانی که دارن میرن دنبال پول دیگه میگردن که رضایت آدم بگیرن. واقعا متاسفم، ولی به هر حال من هرچی میبینم باید بگم اگه اینو قبول کنین، انتخاب خودتونه، این روح شما رو خیلی بزرگ میکنه، خیلی. میبینین الان اینا جلوشو گرفتن، انگار که دارن میگن که واستا، تکون نخور، نبرو جلو، نه بیا عقب، فعلا همونجا واستا. و داشت پلا میرفته بالا. خیلی میبینم اگه شمع روشن کنید و نیایش کنید، نیایش واقعی بشینید با اون خالقتون، هر کی که بهش اعتقاد دارین، یونیورس، خدایانه، هر چیزی که هست، باش صحبت کنید، یه موقع گریه کنید، خواستاتون رو بنویسید، یه کاری انجام بدین که کار عملی باشه، نه اینکه تو دلتون فقط حرف بزنین. یه روزی و یه تایمی رو تو روز، نه حالا هر روز، یه موقع ها بذارین، شبا مخصوصا شب روشن کنین، بشین صحبت کنید، دعا کنید، خیلی براتون خیر و برکت داره و تو مسیر آگاهی روحتونه. و اصلا میبینین 12 cups، شما اگه به این آدم بگین اوکی ببخشینش، یا حالا باش آشتی کنین و دوباره راش بدین تو زندگیتون، اگه خودتون دلتون بخواد، خیلی تو مسیر روح شماست، تو مسیر آگاهی روحتونه. و شجاع بودن میشنوم، شجاع بودن واسه این که اگه آدمی هستین که برای بعضیاتون خب اون والنتیر ورک و اینا نیست، برای یه سریاتون بود، شما آدمی هستین که بالاترین و انقدر خودتون رو نمیگم بیارین پایین، ولی بیارین در سطح اون آدمایی که مثلا براتون کار میکنن یا شما فکر میکنین زیر دست شما، و همه این پول و مقام و اینا رو بذارین کنار و بگین من یه آدمم و اونم یه آدمه و بریم بهش کمک کنین. یه حالا خودتون میدونین من دارم چی میگم، برین در سطح خودتون رو ببرین در سطحش، باشه کاری انجام بدین. این شجاعته، این دلیر بودنه. بذارین براتون اورکلم بندازم. این توی مسیر آگاهی روحتونه، شما اومدین روی زمین که به آدم کمک کنین و آدم رو ببخشین. من میشنوم بگم Spirit لطفاً
بذار به کارتت دیگه بده. Winds of Change، این مال پایل اول بود. میگم پایل اول یه نشونه واسه تون احتمالاً داره، اگه دوست داشتی نگاش کنین، اگه بهش دران شده بودین، اگه نه که هیچی. The Green Man، میگم یه سریاتون به طبیعت خیلی وصلین، یه ربط و روبطی به طبیعت دارین، خودتون میدونید دارم چی میگم. The Gate، این مشکل رو همیشه دارم، این کارت آخری یه سور میخوره. خب این کارت هم توی این Back of the Deck، واو اینم بود، این Back of the Deckتونه. این دوتا کارت مال پایل قبلی هم هست. یه چیزیه که زمان درش خیلی مثل همون داستان دیگه که گفتم، یه چیزی شبیه اون، حالا شاید دقیقا همون نباشه. تایم مهمه، این رضایت دادن شما، اوکی شدن شما مهمه و یه تایمی داره که شما خیلی از دست طرف عصبانین، حالتون بده و اون زمان باید بگذره، ولی نذارین زمانش دیر بشه. هر چیزی یه تایمی داره. من دیروز داشتم میخوندم تو اینستا نوشته بود که عذرخواهی کردن یه گلدن تایمی داره، بعد از اون دیگه، بعد از اون اگه ببخشید گوهم بخوری دیگه چیز نیست. ببخشید بیادب شدم، من میگفتم دیگه به هیچ دردی نمیخوره. آره خلاصه که فکر می‌کنم نشونه برای شما بود که اگه شما باید از کسی عذرخواهی کنید حتی، یا از کسی عذرخواهی کسی رو بپذیرین، یه تایمی داره. اگه اون تایم بگذره دیگه به درد نمیخوره، تو اون تایم تصمیمتون رو بگیرین. وای باورم نمیشه close friend acts on your behalf. حالا اینکه داره میگه یه دوست نزدیکی مثلا یه کاری براتون میکنه، ولی خب من اینجا بیشتر میبینم که همون دوستیه که خیلی درخواست کمک ازتون داره، یا میخواد ببخشینش، یا شما باید برین ازش عذرخواهی کنین. اون آدم قشنگ اومده اینجا داره میگه که آقا من اصلا اومده بودم توی زندگی تو این اتفاقو رقم بزنم، یا تو زندگی من این اتفاقو رقم بزنی که آگاهی روحت کامل بشه، بیا منو ببخش و بیا آشتی کنیم و این داستانا، که بری تو آگاهی. و اون آدم هم عوض میشه اگه بهتون بدی کرده. اگه بهتون میگه من عوض شدم، باورش کنید، چون میبینم واقعا تغییر کرده تو این مدت. و اینکه حتما میبینم که به طبیعت لطف کنید، درخت بکارید، برید آشغالا رو جمع کنید، اگه جایی میبینی کسی آشغال میریزه برین جمعش کنید. نه اینکه فقط بهتون بگم برین تو طبیعت مثلا حالا بگردین، اونم هست، ولی مهمتر از اون اینه که واسه طبیعت، واسه مادر زمین یه کاری انجام بدین، یه act of مثلا چی میگن، یه کار خیر واسه انجام بدین تا این دروازه آگاهی واسه شما باز بشه. چون شما انگار آگاه بودین ولی انگار مثلا خودتون بلاک کردین آگاهیو و جلوی خودتون رو گرفتین. نگاه کنید نوشته barrier keeps you from your goal. دقیقاً جلوی خودتون رو که داشتین پلا میرفتین بالا گرفتین و فقط به خاطر حالا پول، مقام، یه سری خیانتایی که بهتون شده، خودتون هم همش مقصر نیستین قطعاً، ولی داشتین درست پیش میرفتین. برین نگاه کنین کارتون رو، برین یه گوشه به کار بدتون بکنین، برین کارتون رو مرور کنین ببینین کجا راه اشتباه رفتین. خب عزیزای دلم، پایل 2، امیدوارم که از این ریدینگ خوشتون اومده باشه. منو حمایت کنین و بهم بگین دیگه چه چیزایی دوست دارین تو چنل من ببینین. ریدینگ بعدی که خب انگلیسیه، ریدینگ بعدیش میبینمتون. خدافظ. سلام پایل 3، کافی موچای من، چطوری؟ خوبی؟ وای چقدر ذوق دارم واقعا واسه این ریدینگ، با اینکه 2 تا پایل قبلی رو گرفتم ولی هنوزم انرژی دارم و اصلا کارت دستان رو میبینم حس خوبی میگیرم. توی کارتای تاروت 2 تا پایل قبلی دستان افتاده بود، ببینیم توی تاروت شما هم که دستان هستین میفته یا نه. منو ببخشید نمیدونم چرا گلوم گرفته. از پایل قبلی هنوز چیزم خیلی چاکرای گلوشون بلاک بود، هنوز گلوم گرفته. خب ببینیم که اسپریت چی داره واسه شما. لطفا من بگو گروهستا باید چی کار کنن، که چه کاری باید بکنن که توی مسیر آگاهی روح قرار بگیرن. خب احساس میکنم که یه تایمی هست که توی اصلا باور نکردنیه، کارت دستان توی همه پایلا توی همین جایگاه افتاد و یه سریاتون داری هر 3 تا پایل رو میبینیم. وای من دارم خفه میشم. مثلا شما گلوتون از پایل 2 هم بیشتر گرفته، یعنی
چی میگن، چاکرای گلوتون خیلی بلاکه. چی داشتم میگفتم مثلا پریدم از حرف خودم یادم رفت. حالا اگه لازم باشه دوباره میاد. داشتم اینو میگفتم یه تایمیه که سکوت کردین توی هرمیت مود هستین. اینم توی فایل قبلی همینجا افتاد. و یه جورایی نمیدونین دیگه چجوری از این تنهاییتون بیان بیرون. قبلا مثلا شاید با تنهاییتون حال میکردین، الان دیگه مثلا حالت اضطراب گرفتین. اضطرابی که نمیدونین چجوری از خونه بیان بیرون. بعضیاتون اینطوری. عاشق این کارتم، خیلی وایب باحالی داره. اوکی، من 2 کارت نمیخوام. اسپریت لطفاً یه کارت من بده. 2 of Cups. Back of the deckتونم Death. خب همینجوری که میریم جلو، بعدم اورکلم واسهتون میندازم. خب من دیدم کارت‌ها زره دیده نمیشن، دوربین رو جابجا کردم و اینکه رفتم آب بخورم. بعضیاتون شاید ADHD دارین مثل من. اینجوری بودم که خب بزن این لباسارم که تا کردم بزنم سر جاش، و اینجوری بودم که برو بخیر ریدینگ تو بگیر چیکار داری می‌کنی. یه دفعه حواسم پرت میشه. شاید شما اینو داشته باشین. و اینکه کارتتون خیلی حالت دارکنس بیشتری داره نسبت به پایل قبلی. و خب بک اف دکتون هم که اصلا کارت سنگینی افتاد دیگه، زیرش هم حتی افتاده چیزا دی هنگمنه. ببینم زیرش چیه. این کارت رو چسبیدم به هم. این شکلی سنگینه، دور سنگینیه براتون. من بذاریم تجربه خودم که مربوط به این میشه بهتون بگم تا به شما بگم که داستان چیه. اصلا اشکال نداره که دارین یه راف تایم رو پشت سر میذارین، یه تایم سختیه. بعضیاتون سوگوارین، متاسفم. بر همتون اینطور نیست ولی یه سریتون اینطوریه و من خیلی متاسفم. ولی بالاخره این میبینین طلوع آفتابه، دانه داره آفتاب طلوع میکنه، صبح زوده، مثلا 6 صبح اینطوراست، تایمش هم دارم بهتون میگم. و ببینید اینجا خورشید اومده بالا، این که خورشید طلوع کرده داره بهتون میگه که هر اتفاقی که افتاده در آخر براتون اینم میگذره، مثل همه چیزایی که تا الان گذشته. و شاید هزاران نفر بهتون اینو گفتن که این غم و درد میگذره ولی شما باور نکنید. ولی من دارم بهتون میگم تو کارتاتون افتاده، باور کنین که میگذره. و هر چقدر هم که فکر کنین که عادی نمیشه واسهتون، یه سریتون اصلا میشنم نمیخواین دردتون عادی شه، دردتون رو دوست دارین، بهش وابسته این، عادی میشه این درد و دوباره خوشحال میشین، میخندین، دوباره زندگی میکنین. یه کتاب بود نوشته بود که توش یه چیزی توی این مایه ها بود که میگفت آدما بعد از اینکه خونه هاشون رو از دست میدن، میسوزن، نمیدونم آتش سوزی، نمیدونم خیانت، از دست دادن کسی، بعد از اون دوباره به زندگی برمیگردن، دوباره دنبال اتوبوسا میدونن، دوباره زندگی میسازن، دوباره خونه میسازن، دوباره شاد میشن. همینه. و خب دوباره غم و دردم میاد، اینجوری نیست که غم تموم بشه، نه غم تموم میداره نه شادی. و میخواستم اینو بگم خیلی نیاز دارین تنفس کنین. میبینی یه دفعه من نفس میکشم نفسم میگیره، طول روز خیلی تنفس شکمی مثلا داشته باشین، نفس عمیق بکشین. یه سریتون میشنم داشتین ازدواج میکردین، یه اتفاقی واسه این ازدواج افتاده، یا مثلا یه کسی فوت شده، شما حالا باید مثلا صبر کنین ازدواج کنین، شاید خدای نکرده کسی رو تو جنگ دست دادین. این تایمی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم جنگه و خب حالا نمیخوام خیلی واردش بشم ولی ممکنه برای بعضیاتون این باشه. ولی در صورت این تاباوریتون در حال بهتون در آخر یه جایزه‌ای بهتون میده که حالتون رو خوب کنه و شما میشنوین که نه اصلا من نمیخوام. میبینی این چششو بسته، این رو پشتشو کرده، اینطوری که نه اصلا نمیخوام، اون ریوارد نمیخوام، هر چی بهتون بدن میگی نه من نمیخوام. ولی خب تو مسیر آگاهی روحتون نیستین اگه بخواین چیزی که بهتون، برکتی که بهتون میده و خیری که بهتون میده قبول نکنین. واقعا میشنوم، حس میکنم که گلوتون گرفتن، انقدر گریه شاید کردین که مثلا گلوتون میگیره. داشتم اینو میگفتم از چیزی که خودم حس کردم. مسافرت که بودم یه تجربه‌ای داشتم که حالا نمیخوام واردش بشم، ولی تو اون تجربه دوستم همراهم بود، یه دوستی که از بچگی باش دوستم، از بچگی با هم بزرگ شدیم، یعنی خواهرم میمونه. و اون جوری که اون داشت با اون مسئله دیل میکرد اینطوری بود که مثلا دست میزد به خاک و
آروم میشد، میگه اوکی مثلا همه چی اوکی، مثلا ما رو زمینیم خدا رو شکر که مثلا همه چی خوبه و اینا. میدونی چی میگم؟ grounded شدنش با دست زدن به خاک و اینا بود. ولی من یاد بدبختی ها میافتادم، یاد ناراحتی ها میافتادم و بغض میکردم و همون منو زمینی میکرد و فهمیدم آقا من روحم انتخاب کرده رو زمین بیاد که حتی یه دردایی رو بکشه و مثلا اون درده منو زمینی میکنه. من وقتی رو زمینم بدن زمینی من میطلبه که اون اتفاق واسش بیفته، یه موقع ها، نه همیشه ولی یه موقع ها، و یه سری ناراحتی ها براش به وجود بیاد. و حالا بخواین باور کنی یا نه فکر میکنم شما هم همین باشین. شما چیزی که زمینیتون میکنه، چیزی که روحتون انتخاب کرده برای زمینی شدن، این احساسات زیادیه که تجربه میکنین و غمیه که تجربه میکنین. و نمیتونم حالا بهتون بگم اگه تو مسیر آگاهیش نباشین متوجه نمیشین و اصلا هیچ چی میگن مقصر نمیدونمتون که بخواین حرف منو گوش نکنی یا کسی دیگه که بهتون میگن آقا این برای خوبی تو بوده، it was for your good که این اتفاق افتاده. قطعا که اتفاق بعد برای خوب که نیست، ولی میدونید منظورم چیه، میفهمید چی میگم؟ منظورم اینه که روح تو رو بزرگ میکنه توی مسیر آگاهیشی. تو راه درستی هستی حتی اگه راهت الان غم داره و آخرش روشناییه. 2 تا کارت سان واسهتون افتاد و مثلا فهمیدم، داشتم کارتا رو مینداختم گفتم کارت سان میفته و افتاد. 2 تا کارت سان دارین و میبینم یه آدمی اینجا خیلی توی این سختی‌ها دستتون رو میگیره، کمکتون میکنه که بعداً این آدم میشه همسرتون احتمالاً. و اگه تو فکرش هستین که حالا باشه ازدواج کنین یا شاید اصلا یه کسی دوستتون باشه، همجنس خودتون باشه که بخواین باشه هم خونه بشین، دوست معمولی، هر کی که تو این تایم دستتون رو گرفت بدونین که اون آدم شما، سولمیتتون، اون کسی که باید تا ابد توی زندگیتون نگهش دارین. و یادتون نره چه کسایی شما رو زمینی نگه داشتن، رو زمین نگه داشتن، نذاشتن گم بشین، روحتون گم بشه. و اینکه اوکی میخوام یه تریگر وارنینگ بدم که شاید بعضی‌ها دلشون نخواد اینو بشنون ولی باید حالا میگفتم قبلش. بعضیاتون افکار سویسایدال thoughts داشتین که حالا میخوام فارسی رو بگم چون شاید یوتیوب بخواد گیر بده، از بین بردن خودتون. شاید این افکار داشتین و یه نفری میاد کمکتون میکنه. اولا که واقعا اگه همچین حسایی دارین ساکت نمونین، حرفاتون رو دلتون نریزین. میدونم حرف زدن واسهتون سخته ولی کمک بگیرین از مشاور، از آدمای اطرافتون کمک بخواین. خواهش میکنم اگه دارین سکوت میکنین و حرفاتون رو میریزین تو خودتون، احساساتتون رو میریزین تو خودتون، دارین در حق خودتون ظلم میکنین. و میبینین چی میگم بهش، یادم رفت اسمش، حالا هرچی. یادم صحنه سفید برفی میافتم که داره از این چاه آب میگیره. چاه اگه تا اینجا کشیدین بالا حرفتون رو میخواین بزنین، احساساتتون رو بریزین بیرون، عین میمونه که حرف نزنین و پرت کنین دوباره بریزه پایین. آخه چرا؟ it's a waste. چرا بعدم چی کاری بکنین؟ میشنوم یه سریتون دارین میگین که آقا من به گل نشستم یا آخرین تلاشمو کردم دیگه تهشه و اینا. ببینین همیشه وقتی که تاریکه بالاخره روشن میشه. توی دنیای واقعی هم همینه، توی واقعیت همینه دیگه. وقتی تاریک میشه روشن میشه و بعد از روشنایی هم باز تاریکی هست. همیشه این چرخه تکرار میشه و قطعاً اگه به یه نفر بگین اون آدم دستتون رو میگیره. حرف بزنین خواهش میکنم و کمک بگیرین. و داشتم میگفتم شاید یه سریتون یه نفر اومده نجاتتون داده از این شرایط، نذاشته که به اون قهقرا برین و خیلی ازش ممنونین و میشنم خودتون معذب نکنین. الان اینجورین که من چجوری ازش تشکر کنم، طرف زندگی منو نجات داده. خودتون رو معذب نکنین. توی تایم درستش وقتی که حالتون خوب بشه این کار میکنین. فعلا فقط به فکر خودتون باشین، یه ذره خودخواه‌تر باشین، همش به فکر کسی نباشین، نگرانی اطرافتون رو نداشته باشین. خیلی این پایل شبیه منه، واقعا درکتون میکنم چون من توی حالتی که بودمم داشتم براتون تعریف میکردم. به جای اینکه نگران خودم باشم نگران مامانم بودم که مثلا نکنه نگرانم بشه، یا نگران همسرم بودم، نگران عزیزام بودم. یه ذره به فکر خودتون باشین. و درسته این کلمه، این جمله کلیشه شاید به حساب بیاد ولی برای شما واقعا یه پیامی داره میگه که یعنی کلیشه نیست. یه سری کلیشه ها خب واقعیته، باید بیشتر به فکر خودتون باشین. The siren, the wizard.
The Green Man. فایل قبلی Green Man همینجا افتاد. اگه دران شده بودیم به فایل قبلی میتونین اونم نگاه کنید. و یه کارت دیگه لطفاً اسپریت داره میگه با خودتون مهربون باشین، انقدر به خودتون سخت نگیرین، خودتون رو سرزنش نکنین واسه هر اتفاقی که افتاده، خودتون رو مقصر ندونید. کارتتون افتاد زمین. hindrance. اوکی، خیلی جالبه. شما Ace of Cups رو توی کارتای تاروتتون داشتین، توی back of the deck این دکتونم The Chalice افتاده، در واقع همون Ace of Cups خودمونه و داره از احساسات صحبت میکنه. شما اگه احساساتتون رو بریزین بیرون، صحبت کنید، حرف بزنید در موردش، هم به آدمای هم نوعتون مثل شما کمک میکنه، کسایی که هم نوع، منظورم هم فرکانس، مثل من که الان دارم با شما که هم فرکانس منین، میگم شبیه منی صحبت میکنم و کمکتون میکنم. شما هم با صحبت کردن در مورد هر اتفاقی که واسهتون افتاده به آدمای دیگه کمک میکنید و حالتون رو خوب میکنه. اصلا شاید احساس کنید که آقا من اصلا دارم پیر میشم، ببینید اصلا از پیری جوون میشین. خب اینجا مثلا نوشته rejuvenation، چیز میشه، اصلا جوونتون میکنه، اصلا خیلی تاثیر داره. شاید اصلا نمیخواین حرف بزنین، میخواین تایپ کنین، بنویسین، یه بلاگ داشته باشین توش بنویسین، یا نمیدونم، ولی با آدما به اشتراک بذارین این تجربه ها رو. شما انقدر قدرت دارین، دستاتون قدرت داره، قدرت شفا دادن دارین، قدرت اینو دارین که رو آدما تاثیر بزنین، انگیزشی صحبت کنید، خیلی قدرت دارین. ولی خب الان فکر میکنین که چون اتفاق بد واسهتون افتاده دیگه دنیا به آخر رسید و دیگه حالتون خوب نمیشه، اصلا دلتون نمیخواد حالتون خوب شه. از اون منطقه امن که واسه خودتون درست کردین، این bad way، البته منطقه امن بد که واسه خودتون درست کردین، نمیخواین بیاین بیرون و عادت کردین و اصلا نمیخواین دیگه مثلا برین سراغ هیچ کاری، برگردین به اون کارهایی که قبلا انجام میدادین. میشنوم اگه داشتین یه کاری انجام میدادین، یه پروژه‌ای داشتین، باید برگردین بهش، کاملش کنین و براتون خیلی خیر و برکت داره. میبینم که یه اتفاقی میفته که شما رو مثلا قلقلک میده، قیلی ویلی میره دلتون که مثلا برین سمت مثلا انجام یه کاری. نمیتونم خیلی واضح بگم، یعنی خودم نمیفهممش که خیلی واضح بهتون بگم. همین در همین حد بدونید که یه اتفاقی میفته که شما اینجورین که مثلا این منم میخوام همچین کاری بکنم، مثلا این مثلا شبیه من نیست، یه کار تازه است، یه جوریه که مثلا یه شیطونیه، یه قلقلکی بهتون میده که حس زندگی رو دوباره درونتون به وجود بیاره بالا و انجامش بدین حتما. و میبینم که خیلی جالب افتاده fate has blocked this path for you، که یه چیزیه که یه اتفاق بدی بوده داشته میافتاده ولی شما فکر می‌کنید یه اتفاق خوبه و هی نذاشته، سنگ جلو پاتون انداخته و اصلا جزو چی میگن توی سرنوشتتون نبوده و نباید پیش میومده و شما همش دارین قصه میخورین. شاید اون چیزی که انقدر شما رو ناراحت کرده یه مهاجرتی بوده که براتون نشده، شاید بعد یه کشور دیگه، شاید یه رشته‌ای قبول نشدین، یا حالا حتما نباید مرگ و میر و این چیزا باشه، یه تغییری بوده که نذاشته واسهتون اتفاق بیفته و اینجوری بوده که نه، این راه تو نیست، این راه آگاهی تو نیست و انقدر شما پروتکت شده این خودتون نمیدونین. انواع و اقسام اسپریت گایدار دارین توی طبیعت، توی ویچ هایی که از دنیا رفتن، توی سایرنا، سیاره ها، دسان، دیگه نمیدونم پریا، همه اینا مراقب شمان و همه دارن دست به دست هم میدن که شما رو از این حال بد بکشن بیرون و بفهمین که آقا اون برای تو خوب نبوده، این برای تو خوبه، یه چیز جدیدی که اصلا فکرشو نمی‌کنی، بهش فکر نکردین، فکر نمی‌کنی اصلا این کار شما باشه و یه دفعه میرین توش و موفق میشین. خیلی خوشحالتون میکنه، اصلا بعد از اینکه برین داخلش توش میفهمین، الان متوجه نمیشین من چی میگم. و اینکه خیلی جالبه، من همیشه دوست داشتم تتو زدن و اینا، همیشه میرفتم تتو میزدم، تتو میگرفتم و یه دفعه یه کلیک به من خورد بعد از اینکه پارسال عروسی کردم، اومده بودم تو کشورم و چیز بودم، ازدواج کردم، قرار بود برگردم و من چی شدم؟ کرونا گرفتم و مجبور شدم که بمونم. اون موقع اینطوری بود که مثلا اگه کرونا میگرفتی مجبور بودی نری دیگه پروازو، و اون اولین باری بود که مثلا کرونا گرفتم، اولین آخرین بار. و اون کرونا انقدر سبب خیر تو زندگی من شد، اصلا باورم نمیشه. اون 3 هفته که من اضافه موندم و بعد برگشتم اینجا باعث شد که من کلی اتفاق خوب واسم بیفته، کلی خاطره خوب، اونا همه به کنار. اصلا واقعا یه بعد دیگه شخصیتمو شناختم. دقیقاً همین چیزی که میگم واسهتون یهو اتفاق میفته و
یه دفعه نمیدونم چرا کلیک خورد برای من که چرا نرم من تتو رو یاد بگیرم و رفتم تتو زنان رو یاد گرفتم و حالا هنوز خیلی واردش نشدم چون خیلی وقتم گرفته است تمامش نرم، ولی خیلی دوست دارم، یعنی عاشقشم. یعنی من هیچ وقت فکر نمی‌کردم توانایی اینو داشته باشم. درسته نقاشیم خوب بود، کار هنری می‌کردم، دوست داشتم، ولی نمیدونم فکر می‌کردم نمیتونم. یه سری چیزا آدم نمیدونه چرا فکر می‌کنه نمیتونه، فکر می‌کنه که قابلیتشو نداره و منم فکر می‌کردم که نمیتونم و بعد که انجام دادم دیدم آقا اونجوری هم نیست که نشه. درسته تمرین میخواد که بهتر بشی ولی میتونی، تو میتونی. و اصلا انگار یه این سکیل جدیدی که مثلا آنلاک شد در واقع. اینجوری بودم که وای اصلا باورم نمیشه چقدر قدرت دارم من. اصلا شما هم همین، یه همچین حالتی توی یه چیزی واسهتون اتفاق میفته. خب کامنت من امیدوارم که این ریدینگ رو دوست داشته باشین. توی کامنت ها حتما بهم بگین که چقدر براتون رزونیت میکرده و بگین دوست دارین توی ریدینگ های بعدی چه چیزایی بشنوین، چه چیزایی براتون بذارم، چه موضوعاتی، و اینکه ازم حمایت کنین. کلی دوستتون دارم. ریدینگ بعدی انگلیسیه، ریدینگ بعدیش میبینمتون. خدافظ.